بیا فرض کنیم اینطوری که هر روز شکلات یا لواشک میخوری، آخرش هم اینطوری به دندونات میچسبه. هر چقدر مسواک بزنی باز بین دندونات گیر میکنه. تنها راه حلی که برای این مشکل هست و تو ازش خبر نداری، این واژه قدرتمنده که با فشار آب همه چیزو بدون چالش برات تمیز میکنه. اگه ادعایی که این دستگاه میکنه درست باشه، از شر نخ دندون راحت میشیم. بریم بخریمش. خریدیمش. بریم ببینیم چیا داره. A few moments later. این دستگاه اصلیشه، همون واتر جت یا واتر پلاسره. کابل یو اس بیش، سری‌هاش، کلی سری داره که فکر کنم هر سریش مختص به یک کار باشه. حالا چیزی که من روی جعبه‌اش خوندم، یه سری مختص ایمپلنت، ارتودنسی، شستشوی زبان و حتی ماساژ لثه. خب تو مزنش رو آب پر کردیم، آب دلار نباید بریزیم. بعد سریاشو باز کردیم که هر کدوم از سری حالا توی دفترچه راهنماش هستش که کدوم برای ایمپلنت یا ارتودنسی هستش و اینو میدونم که برای زبان یا برای دندون معمولی. از اونجایی که دندون مصنوعی نداشتیم، یه ذرت آوردیم که تست کنیم ببینیم واقعا تمیز میکنه. خب ببینید آن آتش رو میزنیم اینجا یه بار دیگه. حس اول موفقیت آمیز نبود چون فشار آبش خیلی زیاد بود و اینجا رو داشت آب می‌برد. خب این که داخل دهان باشه یا روی محصول تست کنه، خب قطعا خیلی فرق می‌کنه. واسه همین یه بار دیگه می‌خوایم تستش کنیم. خب امتحانش کردیم، دیدیم که قدرت پاک‌کنندگی خیلی بالایی داره. قطعا میتونه جایگزین نخ دندون بشه یا حتی خیلی بهتر از نخ دندون هم میتونه عمل کنه. به نظر من که ارزش خریدن داره و میتونه از نخ دندون کشیدن راحتمون کنه. من اینجام که تو ضرر نکنی. لایک و فالو یادت نره.